یک زن 37 ساله از تاجیکستان بر اثر یک پهلو شدن کشتی نوساخت در روسیه جان باخته است. پیوندانش گفتند تلاش دارند جسد او را به تاجیکستان بیارند. مطلوبه ابراهیمووا در کارخانه کشتی سازی پیلت در کنار سنت پتربورگ همچون رنگمال کار میکرد. به اطلاع دریافتی در آنجا کمش 20 شهروند تاجیکستان فعالیت دارند. نزدیکان زن گفتند روز 30 مارس امسال کشتی نوساخت اسکارپیون را از داخل رنگ و بار میکرد، ولی بر اثر ویران شدن توازن بار کشتی به طرف راست کج شده به لب بندر برخورده است. در داخل کشتی حدود 100 نفر کار میکردند. نجات دهندگان جسد زن تاجیک و یک کارگر دیگر کارخانه پیله را از داخل کشتی بیرون کشیدند. مقامات روسیه حادثه را تفتیش دارند. مطلوبه ابراهیمووا زاده شهر اسفرای ولایت سوق بوده، از او 3 فرزند مانده است.